ما یک قبار میبریم باره گرنگ دا پشتای ما میکنیم 20 15 در پک میتیم آره باز با منزل 4 منزل 3 منزل تاکوی 2 میبریم میتیم آره در پا 20 پا میتیم آره باز گرنگ میباشه که دیگیش کمی بلند کردم پس از 2 مفتاد باز کشکده بود. بسم الله الرحمن الرحیم. دوستان عزیز، در منطقه ریشخور هستیم در کنار خانواده که یک بچه که خورد اسپندی داشت. زندگی بسیار زیاد سخت را سپری میکرد. متاسفانه خانواده شکایت میکنه که بارها یوتیوبرها آمدن از ما فیلم گرفتن، اصلا هیچ کمک هم نشد بر ما. به این که یک زندگی ناره 360 درجه انشالله تغییر بدیم و علای متعال انصاف و تا کسایی را که سوء استفاده میکنن از این وضعیت یک کلیپ یک ویدیو یک چیزی میگیرن در صفحات میدیا نشر و پخش میکنن با سکن یک پول بسیار ناچیز به این خانواده تحویل میدن. میریم داخل با کسی که مادری که البته رئیس خانواده است امروز صحبت میکنیم. انشالله بتانیم برشان کار دائمی کنیم. ما هستم. و علیکم السلام. خوب هستی سمیر جان؟ شکر داری. خوب هستی؟ شکر خوب هستی. خیر باشی. اجازه است بریم خانه؟ خب دوستان عزیز، در کنار سمیر جان هستیم و همچنان مادر بزرگوارمان. خوب هستین خاله جان؟ سلام بیادر، خوب هستیم. شما خوب هستید؟ بخیر آمده؟ بخیر باشین. میشه که وضعیت زندگیتان بگوین و ای که چگونه حالت سپری میکنین فعلا؟ خود زندگی از دیگه سختی بدبختی داره لالا جان. این بچگکم بود کار میکرد. زندگی ما زیاد حالت ما روزا و شوای آمده که ما تو گشنام خو کردیم. خوب میای زندگی است، یگان چیزای بر اولادای ما که میکنیم نمیتونیم، واسه قدرت نداریم. قبلا یک کاس بندی میکردن حال با نمیمانشانه. فعلا هم که میرن مبراین دیگر نمیمانه. یک 5 روزم بچه دیگر را گرفته بود. من 2 تا یک بچه مست، یک بچه دیگه مست و فعلا در کار رفته. از شما چند سال میشه شوهرتان وفات کرده و در این مدت خیش قارب دوستا کمک نکرده شما را؟ با من 9 سال شد که شوهر مرده. خود تا بال از من قوم خیش تا بیادر به من کمک نکرده دیگه. این بچگکایم یک ذره سر بالا کرد کمک میکردن. فعلا هم نمیالم 2 ماه کرای خانه سر ما مانده. 6000 افغانی بلا آمده، 2200 بلا برق است. اینم تو مشکلات، هر مشکلات در زندگی است. خودم هم یک مریض هستم، نمیتونم که در یگان جای برم کار کنم پیدا کنم بیارم دیگه. نمیتونم، از واسه ما مال نیست. ما هم زله هستم. اینم فعلا هم من مریض هستم، دوا میخورم. از این بچه که تان ویدیوهاش زیاد در صفحات مجازی در تیک تاک و غیره پخش نشر میشد و کسایی که میامدن ویدیو میگرفتن کمک نمیکردن؟ نه، یک نفر آمد روز اول آمد ویدیو گرفت، پس رفت دیگه هم تو رفت گم شد. یک نفر دیگه آمد باز یک بوجیارد یک بشکر روغن اینمی چیزا دیگه از سر از 8 ماه 9 ماه پیشتر یک دیگه قدر کسی نامده. و این بسیار یک عمل زشت و نارواست که کسایی که میاین مخصوصا خطاب ما به یوتیوبرها است و کسایی هستن که اینا صفحات مجازیشون شرق و غرب عالم گرفته، فالوورایشون ویدیو میکنه از خانواده را ویدیوهایشون میکنه. متاسفانه باز ببینی که ترکشون میکنه و میره. بیاین با یک بوجیارد و روغن که مشکل حل نمیشه. بوجیارد میارن در اینجا میرن. من خودم اینمیال همین اولاد ما پیدا کرد، همون مسلمان ویدیو گرفت آورد. کسی که گرفت آورد، کسی که نگرفت در اینجا میامد ویدیوی ما را میگرفت میخست رای خدا میگرفت. برو من هفته زنگت میزنم، من پنجشنبه زنگت میزنم، در جمعه اونها تو میرفتن دیگه. و چی بهتر است که هر کس که می ویدیو میکنه باید که فامیل هماهنگی کنه که ما چی کار میتونیم کرده که دائمی مشکلتان حل شود. کی سوال ما از خواهر است که ما چی میتونیم برتون که از این می ویدیو و کلیپ و بالاخره از این تمام مسائل شما خلاص شوین بخیر. دیگه هفته یک مرجع عایداتی ما بتونیم بر شما بسازیم. چی میتونیم بکنیم؟ فعلا خو خیاطی خودم یاد دارم لالا، حوصله نمانده چون که من در 9 سال 10 سالی اولادا را بسیار به احتیاجی و به محتاجی کلان کردم. حال حوصله خیاطی نمانده. میتونم که فارم مرغ جور کنم، بر خود مرغداری جور کنم در بین خانیم در بین اولیم. مثلا مشکلات ما که تنم تخم مرغ حل کنم.
100 1.5 که دونمو ببانه حق حلال من بین دو تا اولادم سرگیری و حمایهشان کنم دیگه. اینمی کمک کتمک کنه بسیار خوب میشه انشالله. دوستایی که بیننده هستن، ما انشالله در مدت یک هفته 10 روز شاید که زودتر از او به این خانواده ما فارم مرغداری جور میکنیم در گوشه عزولیشان که بیشترش از 70 دانه مرغ باشه، چون با خواهر اشاره کردن که من تجربه کافی در قسمت دارم. انشالله ما وعده میتیم با سمیر جان و مادر بزرگوار ما که هستیم در کنارشان 60-70 تا بیشتر از او مرغ میگیریم. فکر کنین که 50 دانش هم تخم بته انشالله اینا بفروشن، عاید زیاد بر اینا هست و گذشته از او یک اسپانسر خوبم به این خانواده بتانیم پیدا کنیم. از مادر بزرگوار میخوایم پرسان کنیم که دردناکترین صحنه زندگیتان یا خاطری زندگیتان کدام خاطره بوده؟ بسیار شما را اندوهناک ساخت آمدین، در گوشه از خانه گریستین، گفتن فقر زده گریه کردین. نه اوتر مشکلات در زندگی خود هر وقت است، هیچ وقت انسان به گریه نمیمانه و نبوده. هر سنه زندگی درد داره. مثلا اولادت گوش نبانه درد داره، مثلا اولادت یک چبلق خوب نداشته باشه، یک بوت خوب، هر چیز یک درد در زندگی خود داره. هیچ چیز بی درد نیست لالا. انسانی که بفهمم مادر این نیست که یعنی برو من مادر شدم، من نمیخوایم که آینده از یک چیز شوه که داینده این بسیار یک بچه شوه که مردم برازی بگوی آفرین سمیر یک چیز روید. مگم چیز که فعلا زندگی تو یک زندگی است که نمیتونیم ما این همیال واسه یک جور چبلق پلاستیکی را نداریم که به اولاد خود بخریم، اضافه شخ و بالا بان دیگه. اینمی خودش یک درد است در زندگی، یک درد. باز درد زندگی است که روزی که مکتب بره بگو یک مادر یک پنجی دهی بده که نباشه او بیخی مشکل است. که بگو نباشه او بیخی و انسان مشکل تمام میشه. زمستان چگونه سپری کردین؟ چیز به سوختاندن داشتین؟ رمضان چگونه سپری کردین؟ تنها این همه میکردیم که نمی ارسیا را پلاستیک گرفته بودم در بین خانه در کنج خانه دیگه کاسه میکردیم دیگه. از تفتم دیگه کاسه خانه گرم میشد، پس پردای دبل زده بودم. از اونم با سمیر جان کردین؟ سمیر جان خوب است خندم؟ ها شکر خوب است. مکتب میخوانی؟ چند هستی بخیر؟ صنف اول. صنف اول هستی؟ حال خانه میباشی؟ دیگه خود جای بیرون نمیری دیگه؟ خب و ویدیوی تا کی کرد؟ کدام نفر ویدیوی تا کرد؟ ویدیوی گرفته بود باز یا کاکا بود تیزو گرفته باز رفت تا 100 روپای 40 روپای در کجا اسپندی میکردی؟ تا پولسر پول سرخ و روز چند پایت میکردی؟ روز 100 روپای 50 روپای 40 روپای. خنک نمیخوری دوای سرد که اسپندی میکردی؟ نخورد. خنک میخوردی نه؟ دیگه نرو انشالله. درسته جان نرو. خب دوستان عزیز، ما در صدد کمک و یاری خانواده هستیم. یک مبلغ پول هم است، حداقل یک ماه کرایی ای فامیل میشه انشالله که ما رو تسلیم میکنم و مادر بزرگوار و گذشته از او ما تا یک هفته دیگه به شما آپدیت میتیم کمتر یا زیادتر انشالله، نهایتش تا 10 روز و این خانواده را یک فارم مرغ بسیار خوب عالی در بغل اولیشان جور میکنیم و شما کلیپش خواهد دیدین و این ناممکن است مگر که شما هم در این کار خیر سهم بگیرین. بفرمایین مادر بزرگوار این پول است که حداقل میتونین که کرای خانه تانه بتین. چند روز سمیر جان با استیازی میتونه که بره مکتب و اون افغانی که میخواه را میتونین از بتین. تشکر لاله از شما، خیر بینی خانه تان آباد. خدا که از امون انسانای هم کمک کنه که به غریبا کمک میکنه. خیر ببینه خانه تان آباد بیادر قندم. خداوند پاک شما را هم کمک کنه. کسایی که امروز دارن الله متعال اینا رو مورد آزمایش قرار میده و باید از این فرصت استفاده کنن. شما را حق شما از بر مردم که شما را کمک کنن و دستگیری کنن تا که مشکلات شما انشالله حل شود. این کار مشاهده میکنین دوستان عزیز. هرچی زودتر شما آپدیت این فامیل یا خانواده را خواهد دیدین که ما چی میکنیم. برخلاف سایر دوستای دیگه البته هستن عزیزایی که زحمت میکشن ویدیو خانواده را میکنن و امانت مردم را میرسانن، ولی متاسفانه یک سری از افراد فرموده خواهر میان سو استفاده میکنن، تصویر میگیرن، عکس میگیرن و بالاخره در صفحات نشر میکنن. فکر کنین از 10,000 روپये 1,000 شم به اینا نمیرسن. روز اول که ویدیو از بچگاه که گرفته بودن یک نفر آمد مرا خودش همون
تلفن خدا نشان داد، همون نفر صدا مانده بود. من خودم به می گوشای خود شنیدم، اون نفر گفت که تو کار کو که یا شماره از زیر بر من پیدا کو یا خانه شدیدی من مادر ما کمک میکنم تو بر ازی برسان. من زیاد تو نفر گفتم من به اینمی کمک از اینمی نیاز دارم، شماره شما را بده. من شماره را نداد، گفتم نه من خودم کمکت میکنم. اونمو 6000 افغانی روز اول برای بچگک کته، یک دو دانه جمپر لیلامی یک جورگک بود. خب خیر ببینن خانه شان آباد. ما گفته اگان تا خورده ممکن نیستیم، اما قام که کردن خانه شان آباد. اگر فعلا شما می نمیره نمیدادیم ما سرتان زور نداشتیم بیادرم. دل آدم درد میکنه که یعنی چرا امیر زیادش نمی آوردی، 3000 شمی آوردی، 2000 شمی آوردی. مادر ما میره زنگ میزدیم گفته بیا بچه میریم پیسه که برات آمده میره ببر. کم زیاد کمشه. کمی بچگک هم از کار ماند، از غریبی ماند، از بیچارگی ماند. خداوند مهربان است مادر بزرگوار. خیر الله متعال اونا را انصاف بده. و ما دوستان عزیز قابل ذکر است فامیلای زیاده که ما اسپانسرشیپ دارن. اگر میخواین سمیر جان هم اسپانسرشیپ پیدا کنه حتما باز خوبی کار ما مثل اونا ور نیست. ما شما را به مردم میتیم، از اونا را به شما میتیم و شما میتونید نمایندگی کنین. دوستان عزیز ممنون از همه شما.